هذا علم الضلالة حلو، مقاطع تنتشر من عنده. في مقطع انتشر منه خامنئي يتكلم، وهذا علم الضلالة ظل يشخر منادفها بالليل وماكل وطالع روحه، والنهار كلهم يشتغل، وايد يشتغل، ومهم ما قدر، ظل ينعس ويشخر. خلونا نشوف علم الضلالة والشخير ونرجع لكم. یا در مدت کوتاه بشه حل کرد. نه، اینا زمان بر هست. بایستی همت کرد این زمان را هرچی ممکنه کوتاه‌تر کرد. هذا هم علم الضلالة. طيب إذا هو قاضية بالشخير، هذا شلون بالله تطلع من عنده كلمة زينة؟ شلون تطلع من عنده كلمة زينة؟ هذول هم المسؤولين الإيرانيين. هذا وأمثاله. بالله عليكم هذا يقدر يفيد؟ عوفوا علم الضلالة. تعالوا نجي لكم الرئيسي النسيبة زوج بنته. خلونا شوية نضحك مع رئيسي ونرجع نكمل وياكم. برنامه شما برای تأمین مسکن مردم به خصوص قشر کم درآمد چیه؟ کاهش هزینه مردم در گروه کاهش در واقع هزینه مردم و سبد هزینه مردم نسبت به مسکنه. چرا در شمال ایران بام بسیاری از خانه ها را شیبدار می سازند؟ بام شیبدار برای اینکه اینجا بام و از اینا درست میکنن، از بام چی بوده، از این سنگ ها گل با از اینا بام از اینا درست میکنن. هل فهمتوا شيء اللي قاله يا رئيسي؟ أنا بصراحة ما فهمت شيء من عنده. هذا كيف كان بجهاز القضاء رئيسه كله، والآن رئيس جمهورية، وفترة كان هو اللي يصدر أحكام الإعدام. طيب هذا إذا حتى الآن ما يدري شو يقول. هذا رئيسي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يكون بعون الشعب. هذا رئيس جمهورية، هذول صوتوا له شلون؟ الآن مقطع آخر عن أكاذيب هذا الكذاب. نتابع ونرجع لكم. ببینید این یکی از همون اتهاماتی که آقایون به خاطر منافعشون دارن میزنن. آخه یه چیزی که زمینه کسب و کار مردمه. الان شرایط فضای مجازی اون شده در واقع ابزار کار مردم روی این کار دارن در واقع درآمد کسب میکنن. آخه کسی میاد محل درآمد مردم رو تعطیل کنه؟ دخترای من خیلی وقتا خریداشون از طریق این سیستم انجام میدن. خودشون میگن هم ما راحت تریم و خیلی وقتا ارزون تره، راحت هم میتونم با کالای مناسب دست پیدا کنم. فضای مجازی باید گسترش پیدا کنه. هر فضایی نیاز به امنیت دارین چی؟ این جیب مردم نزنن. مردم در این فضا احساس کنن که اطلاعاتی که میگذارن اطلاعات سرقت نمیشه. تقریبا هر شب کامنت ها رو من نگاه میکنم، شروع میکنم زنگ زدن به رئیس کل دادگستری، به دادستان ها، به دادستان کل، به مسئولین مربوطه که آقا این قضیه چه میگن، کجا شما فهمیدین؟ میگن تو اینستاگرام من فهمیدم که مردم گله. طيب هذا يدعي على انه من حق الناس وصفحات التواصل الاجتماعي والانترنت. طيب شو انت توك بعدك حطيت رجليك بالحكم، حطيت بعدك بلشتوا برلمانكم بلش بقضية الانترنت. عليه من هذا الكذب، عليه من الكذب. هاي لين فترة الانتخابات كان اللي يضحك على الناس.